بچه ها اینا فیله گوساله است. خب استیکی برششون میزنیم، بعد خیلی محکم باید کاردیش کنیم از هر دو طرف، یعنی از یه طرف اینوری بعد از اونوری. بعد ببینید چقدر بزرگ میشه، بعد شبیه گوشت چرخ کرده میشه، یعنی باید قشنگ پاره پوره شه. بعد میذاری توی یه ظرف، یه لایه میچینی، روشو نمک میریزی، خب با روغن زیتون. بعد دیگه این میمونه همینجوری بیات میشه. بعد که خواستی کبابش کنی خیلی خوشمزه میشه. باید تو فشارش بده تا بچه ها دنبه هم خورد میکنی، میریزیم روی این گوشته. خب بعد این گوشتمون با نمک و روغن زیتونه، همش هم ببینید حالت اسلایسیه دیگه، آماده است دیگه. بچه خیلی نرمه.